با اهل کتاب یعنی مسیحیان و نره. یهودیان اگر رفت خب آمد داشته باشیم، مهمان کنیم، اون مهمان شویم، دوستی کنیم، رفاقت خلاصه کنیم، آیا به عنوان یک آره شیعه مشکل از داره؟ ظرفای، اگر خانه اونا میرین از ظرفایی که در اونجا اونا گوشت خوک میپزن، شراب میپزن، نباید بخوری. خب و ثانیا آها. اگر سر سفره ای که اونجا شراب خورده میشه حق نداری بنشینی. اگه اونا رو هم دعوت کنی خانه خود، او کی ایرادی نداره، اون خانه خود شما دیگه، اون خانه پاکه، اونجا آه. گوشت حلال یعنی هرچی رفاقت و میپزید. دوستی آره با غیر مسلمین مشکل نداره. آره رفاقت و دوستی چرا؟ رفاقت و دوستی جان به جانی، نه جان. اون یک وقت رفت و آمد آدم میکنه، مثلا یک سلام علیکیه، یک وقتی دعوتش میکنی میایی، اون ایراد نداره. آره. اما رفاقت این که جان به جانی رفیق بشه، این ایراد داره، این جایز نیست. و در این عصر فقط این زمان این سوال بعدی فقط هست. انما المؤمنون اخوه، آره. این فقط با شیعیان 12 امامی علیهم السلام باید رفیق چی باشی؟ رفیق قریب، دوست قریب با برادری. اونا باشی. آره با خیر با ولی دیگران اجازه رفاقت نداری. روی روز مشکل نداره ای تو رفت آمد. رفاقت روی روز نه، کار بسیار خوبیه، اتفاقا نه تنها مشکل نداره، کار خوبیه. شما چند نفر آره. همسایه داری، مثلا همکار هستی، یک جا کار میکنی، با اونا خوب سلام علیک داری، یک وقتی برایشان تحفه میبری، یک وقتی میگه بیا منزل ما چای خوردن بیا، این بسیار کار خوبیه. از یک لحاظ مجبورم هستیم، خب بیادمی آره شما زندگی مجبورم، میکنیم نمیشه. آدم مجبوره در و یک یک جایی که سوال. زندگی میکنی، آدم باید با همسایه ها، با دیگران آدم باید بله یک سلام بله. علیکی داشته باشه. بله